حالا نوبت به انتشار اولین تصویر از تست جدیدترین موشک بالستیک ایران میرسد. موشک بالستیک سوخت جامد قاسم بصیر. جدیدترین ارتقا که اکنون در تمامی شهرهای موشکی این ارتقا انجام شده. آخرین تست عملیاتی این موشک 28 فروردین ماه امسال بوده. از نظر بالک هم تغییراتی معلوم ایجاد شده در ساختار خود موشک. ما هم در بحث هدایت هم در بحث مانور، یعنی مانور برای عبور از لایه‌های پدافند هوایی، برای اینکه از لایه‌های مختلف پدافندی عبور کنه قابلیت مانور داره و اکنون با این دقت میتواند عملیاتش را انجام دهد. برای نشان دادن دقت سر جنگی این موشک، مواد انفجاری داخل کلاهک موشک با کمترین حد خود گذاشته شده. یعنی ما الان اینو جوری طراحی کردیم که به راحتی بتونه تاد و عبور کنه ازش با انجام مانور و مقاومت در مقابل جنگ الکترونیک از سامانه‌های پدافندی ضد بالستیک عبور کنه. هدفش پاتریوت و تاد هر چی که هست دیگه. یعنی مانوفذیریش بیشتر شده. یعنی سر جنگی خودش مانوفذیریش بیشتر شده. بیشتر شده از این لایه‌ها میتونه عبور. هدایت جی پی اس هم نداره. نه خیر، اصلا در مقابل جنگ الکترونیک در هر صورت هدفشو میزنه. موشک قاسم بصیر با روش جدید هدایت و کنترل و داشتن بدنه الیاف کربن عملاً تا حد زیادی از دید رادارهای پدافندی پنهان میماند. با وجود این اما سامانه ضد بالستیک تاد که هدایت ماهواره‌ای است هم با وجود موشک‌های پیشرفته رهگیرش عملاً به گفته وزیر دفاع توان رهگیری سر جنگی موشک جدید ایران را ندارد. این تجربه عملیاتی به واسطه دانش فنی به دست آمده در عملیات‌های بزرگ موشکی وعده صادق 1 و 2 بوده است. برآوردهای کارشناسان این است با رونمایی از موشک‌های جدید و ارتقا بر روی دیگر موشک‌های بالستیک ایران عملاً تعداد اندک رهگیری‌هایی که در عملیات وعده صادق 2 انجام شده بود شاید به کمتر از 5 موشک در میان 200 تا 300 موشک برسد. یعنی در صورتی که ایران بخواهد پاسخی دهد هر هدفی نابود خواهد شد. پیامی روشن برای همگان. یونس شادلو، خبرگزاری صدا و سیما.